شروع یک غزل باشد، شروع یک غزل باشد، ردیفش با نیفتاده، میان بستر افتاده ولی از پا نیفتاده. 3 ماهی هست که بیجان میان بستر افتاده ولی لبخند از روی لب زهرا نیفتاده. همین که دید در را زیر لب آرام فرمود که این در با فشار ضربه یک پا نیفتاد. خدا را شکر با این که در از لولا جدا گشته، سر پهن و بلندی قد این میخها، یعنی که این خانه خطر دارد، درش حتی نیفتاده. برای دلخوشی زینبش فرمود خوبم. ببخشید خدا میداند و مولا و در شاهد در آن لحظه که آیا چادر زهرا به زیر پا نیفتاده. صدای در که می آید تکانی می خورد، یعنی میان بستر افتاده ولی از پا